اگه بتونیم با سرعت نور حرکت کنیم تقریباً 25,000 سال طول میکشه تا برسیم به مرکز کهکشان خودمون. 25,000 سال با سرعت نور. یعنی حتی سفرهای داخل کهکشانی هم نیاز به سرعتی داره که خیلی خیلی بالاتر از سرعت نور باشه. دیگه سفرهای بین کهکشانی که جای خود داره. از اون طرف هم چیزی که تا الان متوجه شدیم اینه که هیچ چیزی تو این دنیای ما نمیتونه سریعتر از نور حرکت کنه. پس این سفرهایی که تو فیلم‌های علمی تخیلی میبینیم همچنان جاش تو همون فیلم‌هاست. تو این ویدیو اول یه بررسی کوتاهی میکنیم ببینیم اولین نفراتی که سعی کردن سرعت نور رو اندازه‌گیری کنن چیکار کردن. بعد یه نگاهی میندازیم به این که اصلا ماهیت نور چیه، بالاخره از جنس امواج الکترومغناطیسه یا از جنس ذرات فوتونه. بعدش هم میریم سراغ این که دقیقاً چرا نمیشه به سرعت نور رسید یا سریعتر از نور حرکت کرد. تهش هم سعی میکنیم جواب چند تا از سوالایی که در مورد نور و سرعتش وجود داره پیدا کنیم. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید تا شناختمون از این پدیده عجیب یه کوچولو بیشتر بشه. بحث نور از زمانهای خیلی قدیم برای ما سوال بوده. با اینکه همیشه توش غرق بودیم ولی هیچی ازش نمیدونستیم. اولین نظراتی که در مورد نور مطرح شد از یونان باستان بود. فیثاغورس فکر میکرد دلیل اینکه ما یه چیزی رو میبینیم اینه که پرتوهای نور از چشم ما بیرون میاد و به اون جسم برخورد میکنه. اپیکور برعکس فکر میکرد. معتقد بود اجسام مختلف پرتوهای نوری تولید میکنن که وارد چشم ما میشه و باعث میشه ما ببینیمشون. در مورد سرعت نور هم اختلاف نظرهای زیادی وجود داشت. ارسطو نظرش این بود که سرعت نور نامحدوده. اما امپدوکلس فکر میکرد نور یه چیزیه که حرکت میکنه. برای همین یه سرعت مشخصی داره، نامحدود نیست. حتی همین 3-4 قرن پیش هم دانشمندای بزرگی مثل کپلر و دکارت معتقد بودن که سرعت نور نامحدوده. به نظر میاد اولین تلاش عملی برای تشخیص سرعت نور از طرف یه دانشمند هلندی بود به نام ایزاک بیکمن سال 1629. کاری که کرد این بود که چند تا آینه تو فاصله‌های مختلف قرار داد، بعدش یه انفجار با استفاده از باروت ایجاد کرد و سعی کرد بررسی کنه که نور این انفجار از آینه‌های مختلف با فاصله‌های زمانی مختلفی بازتاب میشه یا نه. اما خب سرعت نور خیلی بیشتر از این حرفا بود که با 1-2 کیلومتر فاصله بشه تشخیصش داد. تلاش بعدی حدود 10 سال بعد یعنی 1638 از طرف گالیله انجام شد. آزمایش گالیله اینجوری بود که خودش با یه فانوس و یه زمانسنج که گفته میشه یه ساعت آبی بوده اینجا وای میسه، دستیارش هم با یه فانوس دیگه تو فاصله چند کیلومتری. گالیله فانوسش رو روشن میکنه و تایمر رو راه میندازه. بعد دستیارش به محض اینکه نور گالیله رو میبینه اونم فوراً فانوسش رو روشن میکنه. گالیله هم وقتی که نور دستیارش رو میبینه تایمر رو قطع میکنه. یعنی در واقع میخواد اون زمانی که طول میکشه تا نور فانوس خودش به دستیارش برسه بعد نور فانوس دستیارش به خودش برسه اندازه گیری کنه. اما هر چقدر هم که فاصله شون رو بیشتر میکردن بازم موفق نمیشدن سرعت درستی به دست بیارن، چون نور خیلی سریعتر از اینا حرکت میکرد. در نهایت تنها نتیجه‌ای که گالیله تونست بگیره این بود که سرعت نور نامحدود نیست اما خیلی زیاده، حداقل 10 برابر سرعت صوته. البته الان میدونیم که درستش 1 میلیون برابره. 40 سال بعد یعنی 1676 دانشمند دانمارکی اوله رومر زمانی که تو رصدخونه پاریس داشت روی قمر مشتری آیو تحقیق میکرد متوجه اتفاق عجیبی شد. چند ماه از سال این قمر با یه تأخیر کوتاهی از جلوی مشتری رد میشد. بعدش تو چند ماه بعدی این تأخیر رو جبران میکرد و زودتر از موعد رد میشد. رومر با مطالعات بیشتری که انجام داد به این نتیجه رسید که این بی‌نظمی به خاطر کم و زیاد شدن فاصله زمین از مشتریه که باعث میشه نور این قمر یک کمی دیر و زود به زمین برسه. با ادامه دادن تحقیقاتش در نهایت اعلام کرد که نور تقریباً 22 دقیقه طول میکشه تا به اندازه قطر مدار زمین حرکت کنه. همون زمانا یه دانشمند هلندی به نام کریستیان هویگنس از این اطلاعاتی که رومر به دست آورده بود با دونستن قطر مدار زمین به این نتیجه رسید که سرعت نور تقریباً 220,000 کیلومتر بر ثانیه است. یعنی حدود 26% کمتر از مقدار واقعیش به دست آورده بود که دلیلش هم خطاهای محاسباتی رومر بود. پس این اولین مقداری بود که برای سرعت نور به دست آوردیم، یعنی 220,000 کیلومتر بر ثانیه که بیشتر از 3 قرن پیش انجام شد.
50 سال بعد از رومر، یه ستاره‌شناس انگلیسی به نام جیمز برادلی با کشف یه پدیده نجومی به نام انحراف ستاره‌ای موفق شد سرعت نور رو با دقت خیلی بیشتری اندازه‌گیری کنه. مقداری که برادلی به دست آورد 295,000 کیلومتر بر ثانیه بود. یعنی فقط حدود 1% با مقدار واقعیش فاصله داشت. البته این دقت هم دانشمندان رو راضی نکرد. هرچقدر که زمان گذشت و ابزارامون دقیق‌تر شدن، سرعت دقیق‌تری به دست آوردیم. تا اینکه تقریباً 50 سال پیش مقدار دقیق سرعت نور اعلام شد که 299,792,458 متر بر ثانیه است. این سرعت دقیق نور تو خلأه که خیلی وقتا برای اینکه محاسباتمون ساده تر بشه گردش میکنیم به 300 میلیون متر بر ثانیه یا 300,000 کیلومتر بر ثانیه. سرعت نور تو محیطهای غلیظتر کمتره. مثلا سرعتش تو هوا تقریبا 90 کیلومتر بر ثانیه کمتر میشه یا سرعتش تو آب از هوا هم کمتره. حالا بریم یه نگاهی بندازیم به ماهیت نور، ببینیم که نور بالاخره از چی ساخته شده. قبلا هم گفتم که نوری که چشمای ما میبینه در واقع یه بخش خیلی کوچیکی از امواج الکترومغناطیس به نام نور مرئی. امواج الکترومغناطیس از یه میدان الکتریکی و یه میدان مغناطیسی تشکیل شدن که به همدیگه عمودن. ما اومدیم بر اساس مقدار فرکانس این امواج رو به دسته‌های مختلفی تقسیم کردیم. اونایی که فرکانس کمتری دارن، یعنی با شدت کمتری نوسان میکنن، بهشون میگیم امواج رادیویی. یه مقدار که فرکانسشون بیشتر میشه بهشون میگیم مایکروویو یا ریزموج. بعدش هم که به ترتیب میشه فروسرخ، نور مرئی، فرابنفش، پرتو ایکس، پرتو گاما. پس نوری که چشمای ما میبینه با اون اشعه ایکسی که تو بیمارستانا برای عکسبرداری استفاده میشه، با اون امواجی که تو گوشی و تلویزیون و رادیو و این چیزا استفاده میشه، همشون از یه جنسن. همشون امواج الکترومغناطیسن که با سرعت نور حرکت میکنن. ولی فرقشون اینه که هر کدومشون با یه شدت مشخصی نوسان میکنن. اما احتمالاً همتون شنیدید که گفته میشه نور از ذراتی به نام فوتون تشکیل شده. بالاخره نور از جنس امواج الکترومغناطیس یا از جنس ذرات فوتون. چون این یکی موج، اون یکی ذره است. موج با ذره خیلی فرق داره. فرمولای متفاوتی دارن. این سوال از چند قرن پیش وجود داشته. بعضی وقتا بعضی از آزمایش‌ها نشون میداد که نور رفتار موجی داره. بعدش یه آزمایش دیگه نشون میداد که نه، رفتار ذره‌ای داره. تا حالا چند بار این اتفاق افتاده که دیدمون نسبت به رفتار نور تغییر کرده. دو تا پدیده عجیب وجود داره که باعث سردرگمی ما میشدن. یکیش آزمایش دوشکاف یانگ بود که به ما ثابت میکرد نور رفتار موجی داره. یکیش هم اثر فوتوالکتریک بود که ثابت میکرد نور رفتار ذره‌ای داره. خیلی جالبه، یعنی دو تا آزمایش که هر دوشون هم کاملا درستن، اما یکیشون میگه نور موجه، اون یکی میگه نور ذره است. آزمایش دوشکافو که قبلا چند بار توضیح دادم. وقتی نور به یه صفحه میتابه که دو تا شکاف روش ایجاد کردیم، رو دیوار پشت سرش طرح تداخلی تشکیل میشه. یعنی نوارای تاریک و روشنی ظاهر میشن که از تداخل امواج نور به وجود میان. دقیقاً شبیه وقتی که دو تا موج رو سطح آب با هم تداخل میکنن. این طرح تداخلی تنها توجیهی که میتونه داشته باشه اینه که نور رفتار موجی داره. چون اگه رفتار ذره‌ای داشت، به جای این طرح تداخلی فقط دو تا نوار روشن رو دیوار ظاهر میشد. پس ثابت شد که نور از جنس موجه. اما اون یکی آزمایش، یعنی اثر فوتوالکتریک، نذاشت قضیه به خوبی و خوشی تموم بشه. اتفاقی که تو اثر فوتوالکتریک میفته اینه که وقتی امواج الکترومغناطیس مثل نور به سطح یه فلز برخورد میکنه، باعث میشه که الکترونایی از سطح این فلز پرتشن بیرون. یعنی از نوری که بهشون تابیده انرژی میگیرن و از قید اتم خودشون خلاص میشن. اگه نور رفتار موجی داشت، باید وقتی که شدت نور رو بیشتر میکردیم، یعنی از نور قوی‌تر استفاده میکردیم، تعداد این امواج الکترومغناطیسی بیشتر میشد، انرژی بیشتری به الکترون‌های فلز میرسید، در نتیجه با انرژی بیشتری پرتاب میشدن. اما با شدیدتر کردن نور هیچ تفاوتی تو انرژی الکترون‌های پرتاب شده دیده نمیشد.
فقط بالا بردن فرکانس باعث میشد این الکترون‌ها با انرژی بیشتری پرتاب بشن. این اتفاق نشون میداد که انرژی که از نور به الکترون‌ها داده میشه اینطور نیست که به صورت پیوسته باشه، بلکه تو بسته‌هایی با مقدار مشخص داده میشه. هر چقدر فرکانس اون امواج بیشتر بود، مقدار انرژی این بسته‌ها هم بیشتر بود. این بسته‌های انرژی رو الان به نام فوتون میشناسیم. پس تو آزمایش فوتوالکتریک برخلاف آزمایش دوشکاف، نور رفتار ذره‌ای داشت نه موجی. در نهایت به این نتیجه رسیدیم که نور در واقع هم موج هم ذره. خیلی عجیبه که یه چیزی هم موج باشه هم ذره، اما خب واقعیت داره. نور همچین چیزیه. تو بعضی موقعیت‌ها رفتار موجی از خودش نشون میده، تو موقعیت‌های دیگه رفتار ذره‌ای. حالا تو بخش بعدی میخوام ببینیم که اصلا چرا نمیشه سریع‌تر از نور حرکت کرد. چی جلومونو میگیره؟ سال 1895 زمانی که اینشتین 15-16 سالش بود، یه سوال عجیبی از خودش پرسید که باعث شد اولین جرقه‌های نسبیت تو ذهنش به وجود بیاد. سوالش این بود که چه اتفاقی میفته اگه ما همراه با نور با همون سرعت بتونیم حرکت کنیم؟ قاعدتاً باید امواج نور رو ثابت ببینیم، اما این یه چیز غیر ممکنه. یعنی طبق معادلاتی که ماکسول برای پرتوهای الکترومغناطیسی به دست آورده بود، امکان نداشت بتونیم این میدان‌ها رو به صورت ثابت و منجمد شده ببینیم. این سوال حسابی ذهن اینشتین رو درگیر کرده بود. حالا فرض کنید یه نفر داخل یه قطار در حال حرکت نشسته، یه نفرم از بیرون وایساده رو زمین و داره به این شخص نگاه میکنه. اونی که سوار قطاره یه توپ پرتاب میکنه به سمت روبروش. برای اون شخصی که بیرون وایساده، سرعتی که از توپ اندازه‌گیری میکنه برابر با سرعت خود توپ به اضافه سرعت قطار. اما برای کسی که تو قطاره، سرعت توپ فقط سرعت خودشه، دیگه لازم نیست با سرعت قطار جمع بشه. این یعنی سرعت حرکت اجسام تو دنیای ما نسبت به یه چارچوب مرجع سنجیده میشه. اگه این چارچوب رو بیرون از قطار در نظر بگیریم، سرعت توپ میشه سرعت خودش به اضافه سرعت قطار. ولی اگه این چارچوب رو داخل خود قطار در نظر بگیریم، سرعت توپ همون سرعت خودشه. خب این که کاملا منطقی و درسته، اما مسئله عجیب اینه که در مورد نور نمیشه همچین چیزی گفت. اینشتین بعدها به این نتیجه رسید که برای نور هیچ اهمیتی نداره که منبعش با چه سرعتی حرکت میکنه یا اون شخصی که داره نور رو میبینه با چه سرعتی حرکت میکنه. یعنی سرعت نور همیشه تحت هر شرایطی ثابت میمونه. مثل چیزای دیگه نیست که سرعتش بستگی به این داشته باشه که کجا رو به عنوان چارچوب مرجع انتخاب کنیم. این موضوع یکی از چیزایی بود که باعث رسیدن اینشتین به نظریه نسبیت خاص شد. تو نسبیت خاص مقدار جرم یه جسمی که حرکت میکنه با جرم همون جسم وقتی که ثابت وایساده فرق داره. جرم در حال حرکت از ضرب یه مقداری به نام فاکتور لورنتز در جرم حالت سکون به دست میاد. فاکتور لورنتز که با گاما نشون داده میشه از این فرمول به دست میاد که V سرعت حرکت اون جسم، C هم سرعت نوره. وقتی جسم ثابت باشه مقدارش میشه 1. وقتی هم که سرعتش خیلی کمتر از سرعت نور باشه مقدارش تقریبا نزدیک 1. اما هر چقدر سرعت جسم به سرعت نور نزدیکتر میشه، مقدار فاکتور لورنتز میره به سمت بی‌نهایت. این یعنی هر چقدر که سرعت یه جسمی بیشتر بشه، جرمش هم بیشتر میشه، تا جایی که وقتی سرعت این جسم به سرعت نور نزدیک میشه، جرمش به بی‌نهایت نزدیک میشه. یعنی خیلی ساده اگه بخوام بگم، جرم یه توپی که سرعتش خیلی به سرعت نور نزدیک شده، از جرم یه کهکشان کامل هم میتونه بیشتر باشه. حالا مسئله اینه که برای اینکه سرعت یه همچین جسمی رو بخوایم بازم بیشتر کنیم تا اینکه برسه به سرعت نور، باید یه مقدار خیلی خیلی زیادی انرژی بهش بدیم. یعنی در واقع برای رسوندن سرعت یه جسم به سرعت نور بی نهایت انرژی لازمه که کاملا واضحه هیچ کس انرژی بی نهایت در اختیار نداره. برای همینه که تو دنیای ما هیچ چیزی نمیتونه به سرعت نور برسه. حالا این سوال پیش میاد که اگه یه همچین محدودیتی وجود داره، پس خود نور چطور میتونه به این سرعت برسه؟ جوابش ساده است، چون نور هیچ جرمی نداره. نور از بسته‌هایی از انرژی خالص تشکیل شده، یعنی همون فوتونا که جرمشون 0. باز یه سوال دیگه که پیش میاد اینه که اگه نور هیچ جرمی نداره که بخواد سرعتشو محدود کنه، پس چرا سریعتر از این نمیتونه حرکت کنه؟ دلیل این موضوع بحث اتساع زمانه. اتساع زمان یا تایم دیلیشن
همونطور که قبلا هم گفتم، یعنی زمان برای یه چیزی که حرکت میکنه نسبت به چیزی که ثابته کندتر میگذره. هر چقدر هم سرعتش بیشتر باشه این کندی بیشتر میشه، تا جایی که اگه به سرعت نور برسه دیگه زمان براش کاملا متوقف میشه. اتفاقی که برای خود نورم میفته همینه، یعنی برای فوتونا زمان متوقف میشه. اگه بخوان سریعتر از این حرکت کنن باید زمان براشون از توقف کاملا کندتر بشه که غیر ممکنه. مثل وقتی که شما ماشینتو متوقف کردی بعد بخوای حرکتش رو کندتر کنی، واضحه که نمیشه، چون اصلا دیگه حرکتی نداره که بخواد کندتر بشه. پس دلیل اینکه نور سریعتر از این چیزی که الان هست نمیتونه حرکت کنه بحث کند شدن زمانه. برای همین سرعت نور کلا سقف سرعت تو جهان ماست، نمیتونیم بهش برسیم، نمیتونیم ازش رد بشیم. تو بخش بعدی چند تا از سوالایی که در مورد سرعت نور وجود داره رو با هم بررسی میکنیم. اولین سوال اینه که غیر از نور چیزای دیگه‌ای هم هستن که با سرعت نور حرکت کنن؟ جواب مثبته. معروف‌ترینش امواج گرانشیه که با سرعت نور حرکت میکنه. یعنی اگه همین الان مثلا خورشید یهو غیب بشه، غیر از اینکه نورش تا 8 دقیقه دیگه همچنان به زمین میرسه، چرخیدن زمین تو مدارش هم تا 8 دقیقه دیگه همچنان ادامه داره. چون امواج گرانشی هم دقیقاً با سرعت نور حرکت میکنن. یه نمونه دیگهش ذرات گلوئون هستن که باعث اتصال کوارک‌ها داخل اتم میشن. گلوئون هم یه ذره بدون جرمه، برای همین میتونه با سرعت نور حرکت کنه. سوال بعدی اینه که اگه هیچ چیزی نمیتونه سریعتر از نور حرکت کنه، پس چطور گفته میشه که جهان با سرعتی بالاتر از سرعت نور منبسط میشه؟ جواب این سوال رو تو ویدیوی بیگ بنگ هم دادم. دلیلش اینه که این فضا زمانه که داره با سرعت بالاتر از نور منبسط میشه. به این معنی نیست که ماده داره با سرعت بالاتر از نور حرکت میکنه. سوال بعدی در مورد درهم‌تنیدگی کوانتومیه. قبلا توضیح دادم که پدیده درهم‌تنیدگی اینجوریه که وقتی دو تا ذره کوانتومی مثل دو تا الکترون درهم تنیده میشن، یه جور ارتباط اسرارآمیز بینشون وجود داره که به صورت آنی عمل میکنه. حالا سوال اینه که اگه این اتفاق بدون هیچ تأخیری انجام میشه، میتونیم بگیم یه چیزی هست که سرعتش از سرعت نورم بیشتره؟ بعضی از دانشمندان نظرشون اینه که برای اینکه محدودیت سرعت نور نقض بشه، باید یه چیزی داشته باشیم که سریعتر از نور حرکت کنه. این چیز میتونه ماده باشه یا انرژی یا اطلاعات. خب تو درهم‌تنیدگی واضحه که هیچ ماده یا انرژی بین دوتا ذره جابجا نمیشه، میمونه اطلاعات. اگه بشه اطلاعاتی رو از طریق درهم‌تنیدگی منتقل کرد، احتمالاً میشه گفت یه چیزی داریم که تونسته سریعتر از نور حرکت کنه. اما مسئله اینه که تا حالا چنین چیزی عملی نشده. حتی خیلی‌ها معتقدن که اصلا امکانش نیست که بتونیم با استفاده از درهم‌تنیدگی اطلاعات ارسال کنیم. پس درهم‌تنیدگی هم فعلا سرعت نور رو نقض نکرده، هرچند هنوز خیلی ناشناخته و عجیبه. سوال بعدی اینه که وقتی یه انسان با سرعت نور حرکت کنه چه بلایی سرش میاد؟ اگه فرض کنیم بدن شما بتونه یه همچین سرعت‌های بالایی رو طاقت بیاره که نمیتونه، چند تا اتفاق عجیب براتون میفته. یکیش اینه که همونطور که گفتم جرم شما میره به سمت بی‌نهایت. یعنی همینطور سنگین و سنگین‌تر میشید تا جایی که یکم قبل از رسیدن به سرعت نور جرم شما ممکنه از جرم خورشید هم بیشتر بشه. اما به محض اینکه به سرعت نور میرسید تبدیل به انرژی میشید، یعنی تبدیل به فوتون میشید که دیگه هیچ جرمی نداره. اتفاق بعدی که براتون میفته اینه که زمان کندتر و کندتر میشه تا اینکه وقتی به سرعت نور میرسید زمان کلا برای شما متوقف میشه که اون موقع دیگه به هیچ دردتون هم نمیخوره، چون دیگه تبدیل به انرژی شدید. باز یه اتفاق دیگه اینه که با زیاد شدن سرعت بدن شما کم کم تخت میشه. هر جسمی که حرکت میکنه هرچی سرعتش بیشتر بشه اندازش در راستای حرکتش کوچیکتر میشه. در کل خیلی قبل از اینکه حتی به سرعت نور نزدیک بشیم از بین رفتیم. اگه واقعا هیچ راهی وجود نداشته باشه برای اینکه بشه سریعتر از نور حرکت کرد، به نظرم قید 2 تا چیز رو باید بزنیم. یکی اینکه بتونیم زیاد از سیاره خودمون فاصله بگیریم،
یکی هم این که موجودات دیگه بتونن به زمین بیان، چون همونطور که بارها گفتم فاصله ها انقدر زیاده که حتی سرعت نورم جوابگو نیست. شاید کلاً با این روش‌های معمولی حرکت کردن نتونیم راه به جایی ببریم، اما روش‌هایی مثل ماشین وارپ ممکنه بتونن کمکمون کنن. ماشین وارپ که فعلا فقط در حد ایده است، هدفش اینه که با پیچ و تاب دادن فضا زمان بتونه کاری کنه که ما سریعتر از نور حرکت کنیم. تو یکی از ویدیوهای آینده حتما به صورت کامل درباره‌اش صحبت میکنم. شما هم لطفاً نظر خودتون رو تو کامنت ها برام بنویسید تا ویدیو بعدی یادت باشه که بدون هیچ ترسی سوال بپرس.